سلام و وقت بخیر. امروز یک مبحث بسیار با اهمیت بحث میکنیم که قدرت هدف گذاری و ملاک و معیار سنجش هدف. ما در واقع اگر 1 کیلو پنیر روزگار بخریم، 1 کیلوگرم سنگ یک طرف پلی ترازو و 1 کیلوگرم پنیر یک طرف دیگه قرار داده میشه که ما مشخص کنیم که واقعا 1 کیلو در برابر 1 کیلو موازنه درست شد. به خاطر سنجش پنیر، ترکاری، بسیار چوب خشک، ما وزن و ملاک داریم. اما چرا باید برای هدف خود یک ملاک و معیار نداشته باشیم که بفهمیم که واقعا این هدف ما دستیافتنی است، اجرا شدنی است، کاربردی هست، در یک قاعده زمانی، یعنی ما میتونیم برسیم، اجرایش کنیم و واقعا چی میخوایم. با خاطر از وقت شما چارچوب که جورج تی دوران در 1981 طرح کرده، یک چارچوب بسیار جالب و دستیافتنی به خاطر از است که شما بتونین گولز یا اهداف را که تعیین میکنین یک سبک سنگین بکنین. به خاطر که بسیار وقتا ما هدف قرار میتیم یک چیزا، بعد از 1 هفته 1 ماه یاد ما میره یا اون طرف از ذهن ما خارج میشه یا انگیزه برای انجامش نمیداشته باشیم. از این منظر امشب یک چارچوب را که شاید براتان آشنا باشه اما برای بسیاری هم شاید ناآشنا، از توسعه خودی فردی یک جوان، یک انسانی که استفاده کرده میتونه تا سطح پروژه‌ای که شما برش ابجکتیو یا تعیین هدف میکنین، تا بحث مسائل اجتماعی و مباحث اقتصادی تجارتی را همه میتونین که بر اساس تعیین گول یا اسمارت تعیین بکنین. ببینین اسمارت گولز یا اهداف اسمارت که مختصر 5 کلمه هست. معمولا اسمارت اسش اسپسیفیک یعنی مشخص چی میخوایی، یعنی یک هدف اول باید اما قدر مشخص باشه که برای ما بگه که چی میخواییم. چی خواستن در تعیین هدف بسیار کارگزار است. اگر فرض بگم ورزش میکنم، اولین چی را باید چی جواب بدم که کدام ورزش. مثال ما شنا میکنم، فرض که فتنس میرم، زیبایی اندام میرم یا فوتبال میکنم. این د اسپسیفیک میگه وقت شما هدف گذاری میکنین مشخص بسازین. دوم بحثش که شما ملاک و معیار وزنی خود هدف داره میتونین measurable، قابل اندازه‌گیری در واقع معنایش میشه که ما بخوایم که چقدر به چی میزانه این وقت هدف خدا بتونیم اسپسیفیک مشخص کنیم و قابل اندازه‌گیری که واحداش سنجش کرده بتونیم که این با ساعت این کارم میکنیم. فرض که بر روز اینقدر روز یا اینقدر ماه یا اینقدر سال، این باید از قابل سنجش از منظر اندازه باشه. وقتی شما میخواین یک چیز خانه جور کنید، اول این کاری که میگید خب چند متر باشه، برش چند متر، طولش چند متر. در واقع شما ملاک دوم اسمارت گولز یا امی مختصر شده را اندازی. و سیومش achievable معمولا معناش دستیافتنی است. دستیافتنی این معنا که واقع بینانه است یا نه. ملاک سوم، محک سوم به خاطر سنجش هدف ما که هدف خود ما بشناسیم که واقعا واقع بینانه است یا نه. در واقع میریم طرف achievable یا attainable هم برش میگن، دستیافتنی. این وقت میگیم که دستیافتنی معنایش این میشه
که ما چقدر واقع بینانه تعیین کردیم این انجام شدنی است یا به عبارت دیگه شدنی است یا نه. که باز یک مثال میدیم انشالله R5 اجرا میکنیم. بحث دیگه relevant یا مرتبط است. بحث مرتبطی است که چی اهمیت داره برای ما، مغز و ذهن و فکر ما یا تیمی که کدش کار میکنیم ارتباط این هدف فهمیدن یا نه که چی اهمیت داره برشان. این بحث relevant است که یک معیار یا ملاک برای سنجش هدف ماست. و پنجم دارای زمان بندی، یعنی چه زمان اجرا بکنیم. مهمترین اصل تایم باوند است. پس شما وقتی میبینین smart goals معنیش میشه که smart for specific, measurable, achievable, relevant و time bound، یا به عبارت دیگه مشخص، قابل اندازه‌گیری، دستیافتنی و با مرتبط و دارای زمانبندی. این ملاک پنجگانه سنجش هدف ما را با آسانی هدف ما ولو هدف توسعه فردی باشه که خود ما بخوایم توسعه بدیم در بخش ورزش، در بخش اقتصاد، در بخش تحصیل، یا بریم در سازمان سر پروژه کار بکنیم، شما باید از ابجکتیوهایتان این 5 اصل داشته باشه که ایرا جورج تی دوران وقت ساخته در عرصه‌های مختلف دنیا از استفاده میکنه. امیالم خوب کاربردی هست. با خاطر ما نیاز داریم که مثل از که یک کلچه پنیر گفتیم میخریم که یک ملاک داره برای یک سنگ کیلویی، حالا برای هدف خود چرا یک ملاک نداشته باشیم، یک معیار، یک محک سنجش نداشته باشیم. با خاطر یاد گرفتن ازی و تطبیق ازی کار ما را عملی‌تر و معنادارتر میسازه. به خاطر که ما وقت تعیین هدف میکنیم، فرض بری بگذار میگم ما ورزش میکنم، خب سوال اولتان از اینه که باباشی خودت چه ورزش میکنی؟ بعد ما مشخص کنیم ما فتنس میرم، زیبایی اندام میرم. معلوم شد که چی میکنم. خب بحث دومش measurable، چند روز هفته میری، چند ساعت هفته میری. والا ما هفته 3 روز میرم، روزای تاق میرم و از 4 تا 5 و نیم میرم. این قابل سنجش شد که ما در یک ماه چند ساعت ورزش میکنم، در یک هفته چند ساعت ورزش میکنم. در واقع چیزی که ما بتونم از روی measurable بحث ورزش خدا بتونم یک دنبال کرده بتونم، باره دیگه حساب کرده بتونم. باز دیگه میگم دستیافتنی ورزش که خودت میری، من کمی رفتم 200 کیلو بنچ یا مو التر را که بالا میکنم 200 کیلو میرم. میگه ببخشی خودت نوکار هستی، 200 کیلو اما روز اول معیوب میری و طرف شفاخانه یا خدای ناخواسته از بین میری. پس یک کار کو که از 20 کیلو شروع کو. 20 کیلو achievable, attainable، یا به عبارت دیگه دست یافتنی برای یک آدم نوکاری که میخواد ورزش کنه. شاید 20 کیلو اما اگر بگم ما امروز میرم بخوادم امروز رفتیم ورزش شروع کنیم 200 کیلو، میگم این واقع بینانه نیست. این هدفت یک جای در دست یافتنش عیبی وجود داره. خوب است اما با این پیمانه بزرگ به اصطلاح بسیار بلندرو نکو که کار تو دست یافتنی نمیشه و میتونه که سبب معیوبیت، سبب دل زدگی یا شود. با خاطر از این که وقت حل شد میریم طرف ارتباط یا ریلوانت. چرا ورزش میکنی؟ یک کسی میگه ما میخوایم مدل شم، یک کسی دیگه میگه ما میخوایم که کالایم بسیار نمودیم بده، یک کسی نوجوانت میگه که عروسی در راز بخیر که سر تخت خوب نمود بدم، یک کسی دیگه میگه ببخشید ما میخوایم که فقط صحتمند باشم. این گپای دیگه برای من حل است. یعنی ارتباط یا اهمیت این هدف ورزش کردن باید برای ذهن و فکرت یا در تیم کاریت بفهمه مردم که با انگیزه کار بکنه. و وقت شد ما میگیم خب دارای زمانبندی یا تایم باوند، یعنی چقدر وقت میخوای ورزش کنی؟ 6 ماه، 1 سال، 2 سال؟ شاید برای بسیار ورزش‌ها بگیم نه 5 سال، شاید 3 سال، شاید بگیم 1 سال میرم باز میبینم. یک زمان برای هر پروژه شما تعیین بکنید. برای کارهایی که ما تایم باوند نمیتیم یا زمان نمیتیم، معنیش میشه که هیچ اجراییش نمیکنیم.
اگر یک کتاب را فرض بگیم که این کتاب من میخوانم اما زمان برش قید نکنم، معنایش است که نمیخوانمش. اگر میگم که این کتاب من میخوانم 15 روز وقت داره برش، به مراتب وقت شما زمان بندی میکنین، ددلاین میتین برای خود، ضرب الاجل تعیین میکنین، یک کار اجرایی میکنین. به خاطر است که در تعیین هدف هر چقدر خوب و مقبول و قشنگ کارآمد باشه، ما باید از اسمارت گول یا چارچوب را که جورج تی دوران در 1981 طراحی کرده از این خوب حساب بکنیم که هدف ما این ملاک پنجگانه را جواب میده. یعنی وقت جواب داد معنایش جواب بر ما مشخص شد، در یک پروژه هستیم، در تیم کاری ما مشخص شد. این معنایش میشه که ما و تیم ما اگر در سازمان هستیم خوب فهمیدیم هدف خدا با این ملاک پنجگانه، و اگر بر توسعه خودی از خودم خوب میفهم، انگیزه دارم، زمان برای خود قید کردیم، میخوان واقعی بینانه باشه و ضمن ای دست یافتنی باشه و مهمتر از این که مشخص برای خود کردیم، اینا وقت قدرت داره هدف شما که این ملاک ها را جواب بده و این میارا را جواب بده و این سنجش از در واقع وزن ترازی شماست. کدام جادو هم نیست، سحر هم نیست، چیز بسیار خارق العاده و مسلکی نیست که راکت ساینس آدم در کره ما ببره. در واقع برای هر هدفتون وقتی تعیین کنید همین 5 تا رو ببینید که جواب میده. اگر نداد یک جای مشکل داره، یا تعیین هدف، یا شناخت هدف، یا در واقع شما بیش از حد انتظار زیاد از هدف دارین به دست بیارینش، به خاطر باید اصلاح شوه و هدفهایی که ما را باز وقت به جای نمیرسانه بیشتر وقت در یکی از این ملاک ها یا میارا پایش میلنگه. به خاطر زندگی با هدف و هدفمندانه باید وزن و سنجش و ملاک هدف خودم نیک بدانیم. تشکر از توجهتان. همچنین درسای را با دوستانتان در میان بگذارید که در چینل اسپیک اند لید سابسکرایب بکنن و ما را از نظریات پربارشان این چینل غنی بسازن و نظراتشان با ما سخاوتمندانه در میان بگذارن که با هم پیش بریم. شاد و سلامت و هدفمند باشین.